بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و درود خدمت همه دوستان عزیز. انشالله که همیشه حال دلتون خوب باشه، لبتون خندون باشه و همیشه سرحال باشید. خب عزیزان، قبل از هر چیزی من یه خواهشی دارم از دوستان خوبم، از عزیزان. ببینید دوستان، بنده یه استادی دارم، استاد بسیار بزرگیه و خیلی برای من عزیزه، خیلی دوستش دارم و حق استادی به گردن من داره. تنها خواهشی که از عزیزان دارم، حالا اون دوستانی که نسبت به بنده ارادت دارن، خواهش میکنم اگر براتون امکان داره برای استادم دعا کنید. چند وقتی از حالشون خوب نیست و سر حال نیستن. خواهش میکنم اگر براتون امکان داره 7 بار سوره حمد بخونیم به نیت شفاشون، یا اینکه حداقل صلوات براشون بفرستین. سپاسگزار میشم ازتون. استاد بنده حجت الاسلام حجت هاشمی هستن، حجت هاشمی خراسانی، عزیز دل بنده، تاج سر من. خیلی دوستش دارم، خیلی عزیزم برای من، خیلی حق به گردن بنده دارن. استاد بزرگوارم، ایشون بسیار انسان مؤمن، یک مؤمن واقعی، یک سالک واقعی، یک عارف واقعی. کتابای بسیار خوبی دارن. اگر حالا تونستین کتاباشونو بخونید، واقعا کتابای خیلی خوبی دارن. به هر حال محبت میکنین، در حق بنده استاد بنده رو دعا بکنین. انشالله خدا هرچی ازش بخوایم بهتون بده. انشالله که حال استاد ما هم خوب بشه و حق آقا امیرالمؤمنین حالش خوب بشه، دل ما هم شاد بشه. واقعا این چند وقته خیلی فکرمو مشغول کرده، چون خیلی برام عزیزه، خیلی دوستش دارم، خیلی استاد بزرگیه. باید این اشخاص باید واقعا نزدیک بشناسید، بزرگیشون رو ببینید. یعنی تو زندگیشون حرکاتی انجام میدن، کارهای انجام میدن که سراسر درس، سراسر عشق، سراسر علمه واقعا. خب انشالله که خداوند حالشون رو بهتر کنه. خب عزیزانه، در مورد این کلیپ رو ساختم که بگم چرا روح یک انسان خسته میشه. حالا از نظر متافیزیک چرا روح انسان خسته میشه؟ چرا بعضیا به یک درجه میرسن که اون حالت افسردگی بهشون دست میده؟ ببینید دوستان عزیز، 2 تا مورد داره، یعنی 2 تا دلیل اصلی داره. یکی میشه دلایل درونی خود انسان، یعنی همون افکار تو، اعمال تو، کارهای خودت. یکی میشه عوامل بیرونی، یعنی مثلا حالا شغلت، خانواده است، محیط کارت، محله‌ای که داری توی زندگی میکنی. همه اینا شامل میشن که یک انسان رفته رفته روحش خسته بشه. حالا من تا اونجایی که بتونم خیلی عامیانه میگم که حالا به قولن بحث بتونیم ازش نتیجه خوبی بگیریم انشالله همه با هم. ببینید، انسان کلا آدمیزاد نیاز داره به یک انرژی های مثبت و این انرژی های مثبت به چه شکل در درون بدن انسان نفوذ میکنه؟ از طریق 7 چاکراه بدن که مراکز اصلی دریافت انرژی هستن. خب حالا ما اگر یک انسانی باشیم که مدام قصه بخوریم، مدام گریه بکنیم، و خب میدونین عزیزان، حتی قصه خوردن زیاد، حتی گریه زیاد، اصلا اینا خوب نیست، کراهت میاره. ولی متاسفانه ما خیلی ها رو میبینیم که اصلا انگار یه عادت شده براش، اصلا یه عادته، غروب که میشه باید گریه کنه. میدونی؟ یعنی گریه بیش از اندازه، اصلا از غم خوشش میاد. حالا بعضیا خشمگینن، یه آدمایی هستن اصلا نمیشه باهاش صحبت کنی. مثلا یکم که باهاش صحبت میکنی یهو میبرتش تو دعوا، اصلا متوجه حرفت نمیشه، سری میخواد حرف خودشو بشونه. خشم درونش نفوذ کرده. خلاصه این اعمال بدو میگم. حالا دروغ گفتن، غیبت کردن، تهمت زدن، همه اینا شاملش میشه.
چشم بد داشتن، دهان بد داشتن، همه اینا شاملش میشه. حالا اون که خورد و خوراک هم هست، مثلا طرف مثلا مشروب خوره، خب مشروب واقعا بده. حالا من باید یه کلیپی بسازم تو این قضیه مشروب، ببینید چیه داستانش، که اصلا چرا بده، چه ضررایی به این جسم میزنه، چه کاری با این مغز میکنه. حتما یه کلیپ در موردش میسازم. خب ببینید، این عوامل که خودمون شاملش شدیم، یعنی خودمون مسبب این عوامل منفی، انرژی منفی هستیم. گریه زیاد، غصه زیاد، این توی وجود ما ریشه میکنه. از طریق کجا ورود میکنه؟ از طریق چاکراها. حالا عوامل بیرونی، آقا گاهن خانواده است، دوستته، رفیقته، کارته، شغلته، حالا هرچی. خب این انرژی که به تو میده، شما اینو از طریق چاکراها دریافت میکنی. حالا تو مبحث آموزش که تو کانال آموزش دارن در مورد چاکرا صحبت میکنم، اینا رو بهتون میگم که هر چاکرا چه کدوم یکی از این رفتارها و اخلاقیات بدو میگیره، از بیرون و از درون خودش. خب انسان، آدمیزاد، توی زندگیش به هر حال همه ماها وقتی داریم زندگی میکنیم امکان داره ناراحت بشیم، ایه موضوعی قصه بخوریم، اتفاقات بدی برامون بیفته و این باعث ناراحتی ما میشه. این ناراحتی اگر مداوم باشه، نکته اینجاست، اگر مداوم باشه، این اصطلاح حالا عرفانی یا سیر سلوکی یا متافیزیکی میگن یک حجاب ظلمانی یا یک حجاب تاریک روی قلب میفته. اگر مکرر باشه، مثلا شما مدام گریه کنی، مدام قصه بخوری، خب این دیگه ریشه میکنه، این توی وجودت ریشه کرده و مثل یک عادت واسط، تا یه نفر با حرف میزنی میخوای دعوا کنی، با حرف میزنه میخوای دعوا کنی، اصلا دیدگاهت افتضاح شده دیگه، خراب شده دیدگاهت. هر جا میری میگی این چه وضعشه بابا، این چجوریه، نمیشه، اون نمیشه، میدونی دیدگاه دیگه خراب شده. چرا؟ چون اون انرژی دیگه ریشه کرده تو وجودت، اون حجاب ظلمانی روی قلب یا تاریک روی قلب دیگه شکل گرفته. خب این به مرور زمان، حالا ما یکی دو تاشو مثال میزنیم، مثل خشم یا مثلا دیدگاه منفی به همه چیز. نه احتیاط ها، احتیاط رو نمیگم، احتیاط اصلا شرط عقله. نه اونه بعضی هست همه چی رو بد میدونن، اصلا مشکل داره با همه کس، با همه چی مشکل داره، فکر میکنه فقط خودش همه چی رو درست میگه. خلاصه این چون زیاد تکرار میشه تو وجودت اومده دیگه. حالا نکته اینجاست، این چون ریشه میکنه در درونت، خب و توی انسان، توی شخص، برای آپدیت کردن به قول امروزی ها یا به روز رسانی روح خودت، جسم خودت، چاکراهای خودت هیچ کاری نمی کنی و این اخلاقیات منفی یا انرژی های منفی که ورود کردن میمونه مثل یه آب راکتی که گند میکنه. اینجاست که روح تو انسان خسته میشه. خب قصه زیاد میخوری دیگه، یا اینکه اصلا تو گذشتت زندگی میکنی. ببینین ما خیلی ها رو داریم کلا طرف تو گذشته خودش زندگی میکنه، حالا اون گذشتهش یه خاطره خوشی داره یا خاطره بدی داره، فرقی نمیکنه، اون دیگه تموم شده. خب اول باید زمان حالو دریابه، بعد آینده. باز یه عده رو داریم زمان حالو اصلا بیخیالن، فقط فکر آینده‌ان، اونم اشتباهه. یعنی اول حال، زمان حالت، الان باید حالت خوش باشه، الان باید همه چی خوب باشه که آینده‌ای به وجود بیاد، آینده خوبی برای تو به وجود بیاد. این هم یه مورد. خب این اخلاق دیگه ریشه کرده، مونده،
شده انرژی لژنی اصطلاحاً به قول متافیزیکی ها، یا انرژی راکت، یا انرژی تاریک، یا حجاب ظلمانی، فرقی نمیکنه. حالا شما اینو باید بدی بیرون از بدنت. خب به چه شکل باید بره بیرون؟ راهشو مثلا بلد نیستی. ببین خداوند خیلی راه ها رو گذاشته جلوی ما، ولی ما انجام نمیدیم. مهم اینه که انجام نمیدیم. والا شما با یه پیاده روی مثلا کفشاتو در بیار، برو توی پارک رو چمنا یا رو زمین بدون کفش یک روز به مدت 20 دقیقه قدم بزن تو اون پارک، ببین چقدر حالت خوب میشه. اون اتصال برقرار میشه و این انرژی منفی از بدنت خارج میشه و انرژی خوب جایگزینش میشه. روحت از اون حالت خستگی در میاد. پس متوجه شدین چی شد؟ روح زمانی خسته میشه که انرژیای منفی تو بدن انسان انباشته بشن و شخص هم هیچ تلاشی نکنه اینو بریزه بیرون. به خاطر من افسرده میشه و نهایت احتمال داره به خودکشی کشیده بشه یا به راههای بدی توی زندگیش. در صورتی که اگه شخص برای خودش وقت بذاره، حالا ما نمیگیم هر روز، هفته 2 بار برای خودش وقت بذاره، یه سری کارهای کوچیک رو انجام بده، کارهایی که اصلا واقعا به چشم نمیاد انجام بده، به راحتی میتونه اون انرژیای بد و منفی رو از وجودش بریزه بیرون. این روحش رو سرحال کنه، چاکراهاش رو سرحال کنه. یکیش چیه؟ نشستن توی آفتاب. خب خورشید یکی از منابع اصلی و بهترین انرژیه، انرژی عالی فول. یعنی شما روزی 5 دقیقه بشین توی آفتاب، 2 روز در میون، هفته 2 بار، یا یه رو 10 دقیقه 5 دقیقه بشین داخل آفتاب. و بهترین نکتهش اینه زمانی که میشینی تو آفتاب، خواهش اینقدر به افکار منفی تو سر خودت نیار. اینو باید دیگه نظم بهش بدی دیگه، به این مغزه باید نظم بدی، مدیریتش باید کنی. چطور مدیریتش کنی؟ باید تلاش کنی دیگه، یعنی باید بخواهی که درست بشه، اگر نخواهی درست نشود. میدونیم؟ به هر حال بیشینی تو آفتاب، این انرژی مثبت رو میگیری، هیچ کار خاصی هم نمیخوای بکنی. حالا قدیما یه تمرینی بود ما انجام میدادیم، یکی از اساتید متافیزیک مثلا گفته بود تکرار کلام میکردیم. مثلا اساتید عرفانی که من داشتم خب میگفتن شکرگزاری کن، که خیلی از تکرار کلامه واقعا انرژیش بالاتر بود. تو آفتاب می نشستم، آفتاب بهم میخورد، تو همه حالت خودم میگفتم خدای شکرت، خدای شکرت که من دست دارم، پا دارم، نفس میکشم، خانواده دارم، خدای 100,000 مرتبه شکرت، خدای شکرت که چشمام سالمه، خدای شکرت که دوستای خوبی دارم، خدای شکرت که این همه علم به من دادی و این همه محبت در حق من کردی. حالا علمی که ما نداریم، تو حالت میگفتم. به هر حال آدم باید یه خودباوری داشته باشه که به خیلی چیزا برسه. کلی شکرگزاری میکردم، می نشستم تو آفتاب شکرگزاری میکردم و هر چند دقیقه بار نگاه آسمونم میکردم، نه که نگاه خورشید بکنم، خب چشام داغون میشد، نگاه آسمون میکردم. واقعا جدی میگم دوستان، بعد از یه فکر میکنم 2-3 هفته که گذشت، من از این رو به اون رو شده بودم. یک انرژی خیلی زیاد، حتی دیدگاه هم به همه چی تغییر کرده بود. اون زمان دوره‌ای بود که من یکم مشکلات روم ریخته بود، واقعا خیلی عوض شد. بعد متوجه شدم اصلا این مشکلات ذهنی کلا. یعنی شما اگر این اعتقاد رو داشته باشی آقا برگ از درخت بدون اذن خدا نمیفته، خب به هر حال اون دوره هم یه درس بود برای من دیگه، یک امتحان بود. اصلا زندگی همش امتحانه، هر کس به اندازه خودش به ظرفیت خودش امتحان میشه.
و مخصوصا کسایی که میان توی مباحث سیر و سلوکی میان روی خودشون کار میکنن، خب اینا امتحاناتشون یکم فرق میکنه و بیشتر امتحان میشن، خیلی بیشتر. خلاصه فهمیدم نه، اینا همش درگیری ها تو ذهنمه. اصلا اون اتفاق میفته، اگر خدا بخواد اون اتفاق بقولن میفته، خدا بخواد جلوش گرفته میشه، اصلا دست من نیست. و من چرا باید حتما به منفیش نگاه بکنم؟ من که دارم زمانو میگذرونم، چرا باید منفی نگاه کنم؟ خب مثبتشو نگاه میکنم. و این چیزی بود که استادم گفته بود، استاد عزیزم، خدا انشالله همیشه سر حال نگرشون داره، که تو دیدگاه تو باید تغییر بدی. بشین تو آفتاب شکرگزاری کن. و واقعا بعد از 2-3 هفته اصلا تغییر کرده بود. نه که از آسمون برای من پولی افتاده بود، نه اینکه یهویی من شده بودم نمیدونم چه کاره این مملکت، نه اینکه مثلا حساب بانکیم پر پول بود، نه، از اون مباحث تغییری نکرده بود. اصلا خودم و الکی انداخته بودم وسط یه مردابی، مرداب ذهن، مرداب افکار منفی. تو این آفتاب نشستنه باعث شد، حالا اینا رو بعدها قشنگ متوجه شدم، که این ریشه غم که در درون من شکل گرفته، این ریشه غم بسوزه، از بدن من خارج بشه و از طریق خورشید انرژی مثبتی بیاد جاشو بگیره. و چون مثلا 2-3 هفته بود، حالا 20 روز 21 روز اینا همه هول و هوش، خب دقیقاً حالا تو ذهنم بود، مستمر بود دیگه. من هر روز این کار رو انجام میدادم، یعنی هر روز تو آفتاب می نشستم، انرژی رو می گرفتم و هر روز شکرگزاری می کردم. چون مثلا 20 دقیقه تو آفتاب می نشستم، عین 20 دقیقه رو شکرگزاری می کردم. و جالب اینجا بود، یه نکته بهتون بگم، روزای اول مثلا من بابت 5 قلم شکرگزاری می کردم. مثلا خدای شکرت دست دارم، خدای شکرت چشم دارم، خدای شکرت نفس میکشم، خدای شکرت خانواده خوبی دارم، خدایا شکرت که تو امت رسول الله به دنیا آمدم. الله مثلا میدونین این 5 تا بود. ولی روزای بعد هی بیشتر میشد، شد 10 تا، شد 20 تا، شد 30 تا. باور کنین روزای آخر اصلا من بیشتر می نشستم تو آفتاب. بعد اذیت می شدم، آفتاب اذیتم می کرد. حالا اونایی که خوزستانی هستن میدونن خرمشهر آفتابش خیلی تنده، یعنی آفتاب عجیب غریبیه. باید مثلا کبگیر بیارن، زیر و رود کنن، ته نگیری، اینجوریه آفتابش. خب از جهنم فکر میکنم 2 درجه کمتره حرارتی که میده تو خرمشهر خوزستان. خلاصه من دیگه خیلی داغ میشد بدنم، خیلی گرمم میشد. مثلا میومدم یکم تو سایه پاهامو میذاشتم تو آفتاب. اون زمان من پاهام خیلی درد میکرد. ببینید من یک دوره‌ای، حالا اگه دوستای قدیمیم هستن تو کانال یادشونه، من یک دوره‌ای کلا پام کلا حرکت نمیکرد، مشکل پیدا کرده بودم و به خاطر همون اعصاب و حالا این داستانا بود، یکی از پاهام حرکت نمیکرد. من حدودا 1 سال با عصا راه میرفتم و این داستانم که میگم تو آفتاب می نشستم، اینا مال زمانی بود که تازه خوب شده بود پام، میتونستم راه برم ولی نه زیاد. و مثلا من اون پا رو فقط حداقل فکر میکنم 3 بار 4 بار گچ گرفته بودم. خیلی گچ میگرفتیم به خاطر حالا اون تاندوما اون چیزاش. خلاصه کار نداریم، همون دوره ها بود. می نشستم پامو میذاشم تو آفتاب. برای چی؟ چون زمانه بیشتر شده بود، شکرگزاریه بیشتر شده بود، یه حس قشنگ بهم میداد، داشتم با خدا صحبت میکردم. تازه این ذهن کار کرد، فهمیدم بابا من خیلی چیزا دارم تو زندگیم، خدا رو شکر، ولی اصلا حواسم بهشون نیست. میدونین خانواده خوبی دارم، نمیدونم اصلا من یه آدمی هم که خیلی از کارهای بدی که مثلا هم جوانای همسن و سالم تو اون دوره انجام میدادن مثلا انجام نمیدادم.
یا یه آدمی بودم همش تلاش میکردم، کار میکردم، زحمت میکشیدم، خیلی اخلاقیات خوب داشتم، خیلی چیزای خوب داشتم. همش که پول نیست، حالا خیلی همش فقط پول رو میبینن. اونم بود ولی اون موقع انگار نمیدیدمش. ولی بعدش نه، فهمیدم بابا اصلا همه چی هست، من حواسم بهش نیست و از نظم خارج شده و این باعث شده اینقدر انرژی منفی بگیرم که روح خسته بشه. روح خسته میشه، به جایی میرسی که میگی خدایا من دیگه خسته شدم، منو ببر از این دنیا، یا این کار درست بشه یا من برم دیگه، حوصله دنیا رو ندارم. همه تون اینو شاید خیلیاتون اینو تجربه کردین دیگه تو زندگیاتون. به یه نقطه این شکلی میرسه آدم توی زندگی. بس اینه، ببینید این روح برای همین خسته میشه، یک سری انرژی های منفی میگیره و این انرژی های منفی رو نمیدیش بیرون، هی انباشته میشه، به افسردگی کشیده میشه، به جنون کشیده میشه، به بیماری کشیده میشه. بیمار میشی، اینقدر گریه میکنی که مشکل معده پیدا میکنی. حالا تو مباحث متافیزیکی، حالا اگر مطالعه کرده باشیم متوجه میشین همین گریه زیاد روی چند تا از چاکراهای شما تاثیر زیادی میذاره. یکی از چاکراهایی که خیلی تاثیر بدی روش میذاره شبکه خورشیدیه. این باعث میشه گوارش شما مشکل پیدا بکنه. چرا؟ چون زیاد گریه میکنی. خب علمش نداری، نمیدونی، هی داری انرژی منفی و این چاکراتو آلوده میکنی. آلوده، یه حجاب تاریک، یه حجاب ظلمانی روش میفته و این به مرور میشه بیماری های مختلف. حالا نسبت به هر چاکرایی که شما داری انرژی میگیری، این میشه بیماری، میشه افسردگی، میشه غم. ببینین بعضیا هست حتی عزت نفس خودشو نگه نمیداره، هر جا میرسه التماس، قسم. بابا قسم دادن والله بالله خوب نیست. حالا شما بشین از حالا تا فردا قسم بده یه نفر رو، اصلا خوب نیست، خدا شاهده. اینقدر انرژی بد میگیری، همش میشینه خدا رو قسم میده، اماما رو قسم میده. خب اصلا خوب نیست، درست نیست این کار. این هی تو داری انرژی بد به خودت میدی. نیاز به قسم نیست، با خدا دوست باش، دوستی کن با خدای خودت، عامیانش دیگه، عشق بده، عشق بگیر. ببین من از یک کار خیلی به ظاهر ساده، نشستن توی آفتاب و شکرگزاری کردن، هم از آفتاب انرژی مثبت رو میگرفتم، هم بابت شکرگزاریم انرژی مثبت رو میگرفتم، انرژی منفی رو میدادم بیرون و به مرور اصلا دیدگاه هم نسبت به زندگی عوض شد. فهمیدم خیلی چیزا دارم که اصلا نمیدیدمشون و همون چیزایی رو که نمیدیدم، همون چیزا 2-3 قلمش باعث پیشرفت من تو خیلی از مسائل شد. متوجهین؟ اصلا پیشرفت کردم، یعنی 6-7 ماه بعدش واقعا من باورم نمیشد و همیشه با خودم میگفتم ببین من مثلا یه مدت طولانی این موضوع بود ولی نمیدیدمش، مثلا این خصلت خوب یا این قدرت رو یا این حرفه رو توی وجودم داشتم ولی نمیدیدمش. من این کار رو بلد بودم انجام بدم، همه داشتن از این کار نون میخوردن. مثلا مثال دارم براتون میزنم، اون موضوع چیز دیگه ای بود. مثلا من این بلدم این کار رو، تازه ورود کنم بهش خیلی حرفه‌ای تر میشم، نمیدیدمش. رفته بودم تو جاده خاکی دنبال یه چیزی بودم، چنگ مینداختم، نمیتونستم بگم آقا رسالت من اینجا بود، زندگی من اینجا بود. همون چند هفته نشستن تو آفتابه باعث شد این حالت خوب بشه. حالا تخلیه انرژی، ببینید دوستان، همون کسی هست که گریه میکنه،
خب قبلش توضیح بدم، ما این 7 چاکرامون همه انسان ها خب تیره و تار میشه، کدر میشه، سیاه و ظلمانی میشه، ولی مسدود نمیشه قدرت خدا. اصلا چاکرا به این راحتی مسدود نمیشه. اینی که میگن طرف چاکراش مسدود شده یه اصطلاحه. خب اگر چاکرا مسدود بشه اون بخش از بدن انسان فلج میشه. مثلا اگر طرف چاکرای گلوش مسدود بشه دیگه نمیتونه حرف بزنه. متوجه این دوستان عزیز؟ خیلی نکته مهمیه. طرف چاکرای ریشش مسدود بشه پاهاش فلج میشه. طرف چاکرای خاجیش مسدود بشه نازا میشه، چه مرد چه آقا. یکی از عواملی که باعث نازایی در انسان میشه، یعنی نمیتونه بچه دار بشه، چه مردش آقاش، همون مباحث هورمونی، همین چاکرای خاجیه. خب این تو دیگه مسدود بودنه داریم میگیم. یعنی البته نازایی، ببین دیگه وقتی دیگه رو به مسدود شدنه طرف دیگه نازا میشه. اگر مسدود بشه دیگه احتمال داره بیماری بدتری بگیره. خب با نشستن تو آفتاب خیلی چیزا خوب میشه. من نمیگم بری بشینی تو آفتاب نازاییت برطرف میشه یه وقت اینجوری نگیری قضیه رو. منظور من اینه که این همه انرژی منفی که تو دادی با یه آفتاب نشستن میتونی خیلی هاشو بدی بیرون. با یه شکرگزاری کردن، شکرگزاری کن روزانه. چه عیبی داره؟ روزی 5 دقیقه بشین با خدای خودت. برو توی اتاق، در اتاقم ببند، بشین با خدای خودت خیلی راحت صحبت کن، شکرگزاری کن. من دیدم طرف میره با خدا صحبت میکنه همش گله میکنه، خدایا چیزن دیگه، خدایا چطور، خدایا چطور. خب این همش انرژی منفیه. یه بار بگو خدای شکرت که همچین چیزی رو به من دادی، خدای شکرت که اینو به من دادی، خدای شکرت که این زندگی رو به من دادی. حتی اگر بد باشه، حتی مورد پسندت نباشه، تو شکرگزاری کن ببین چه نعمتی میاد. قول میدم به هر کسی اگر 40 روز درست شکرگزاری کنه، به شرطی که نبیاد شکرگزاری کنه شروع کنه مردم هم اذیت کردن، نه این فایده نداره. از یه ور درست کنی اون ور خراب کنی، نه. خب یه پیاده روی کردن بدون کفش در هفته 1 بار برو. زمانی که باد خنکی میاد توی باد وایسا، یکم وایسا، دستاتی طور تکون بده، از این نسیم خنک استفاده کن. این همش انرژیه. یه درختی رو که میبینی مثلا زیر سایه‌اش نشستی، بشین به این خلقت نگاه بکن، انرژی بگیر، خودتو وصل کن. نه بری درخت بغل کنی، نه، از این لذت ببر. این باعث میشه همون انرژی منفی از بدنت بره بیرون و روح خودش رو به روز رسانی کنه، آپدیت کنه، روح سرحال بشه. این روح وقتی سرحال شد اون خستگی از شما دور میشه و شما دیدگاهتون نسبت به اطرافت و جهانت تغییر میکنه. چرا بیشتر علمای بزرگ میگن آقا اخبار نگاه نکن؟ چرا میگن آقا هر فیلمی رو نگاه نکن، هر ترانه‌ای رو گوش نده، هر شعری رو نخون، هر کتابی رو نخون، تو هر امروزیش تو هر پیج و کانالی نرو؟ این باعث میشه هی بگیری یه انرژی منفی رو بگیری و رفته رفته روح هم افسردهت میکنه. من خیلی ها رو دیدم طرف اصلا میگم که واقعا افسرده است، خب ولی وقتی باهاش صحبت میکنی قبول نمیکنه. یعنی بهش میگه آقا این یه قلم اخلاق تو، سعی کن 1 ماه روش کار کنی. من نمیگم امروز درست بشه، حتما یهو درست بشه. توجه کن بهش، روش کار کن، این اخلاق رو دورش کن، ببین سر حال میشی یا نه. امتحان کن. اینا یه چیزی که تو دنیا جوابشو پس داده. پس روح به خاطر این انرژی های منفیه که خسته میشه. وقتی انرژی های منفی انباشته بشه با تکرار و مکررات،
انباشته میشه، ریشه میکنه، لژن میشه، روح خسته میشه و اینو باید بریزی بیرون. حداقل گفتم ساده ترینش آفتابه. میری دوش میگیری، خب غسل واقعا حاله بدن رو پاکسازی میکنه. اصلا از نظر علمی ثابت شده این موضوع، یه سرچ کنین میبینین خودتون. شما وقتی غسل بکنی، خب داری مثلا قرآن هم نیت کردی دیگه، نیت غسل کردی که پاک بشی، این حاله رو پاک میکنه. حالا همزمان یه چارقل هم که بخونی سر حالت میکنه، این هی میشوره. وقتی غسل میکنین دمپایی پاتون نکنید، بدون کفش بذار، بدون دمپایی توی حموم بذار کف پات بچسبه به زمین، حموم تمیز بشور، بذار کف پات بچسبه به زمین، غسل کن، ببین چقدر سر حال میشی. این ارت برقرار بشه با زمین، این اتصال، ببین چقدر سبک میشی. موقعی که میخوای آب بخوری، خب هر زمانی خواستی آب بخوری، وقت داشتی یه سوره حمد روی آب بخون و بخور، وقت نداشتی یه بسم الله الرحمن الرحیم بگو بخور. حالا خب ما مثلا عادت داریم میگیم فدای لب تشنه آقا امام حسین و شهدای کربلا و آقا حضرت حمزه، یعنی اینجوری آب میخوریم. حالا کسایی دوست دارن این شکلی بخورن. همین آب خوردن ببین چقدر انرژی مثبت بهت میده. من دیدم طرف مثلا لیوان آبش تو دستش، همون موقع عصبانی داره به یه نفر فحش میده، توهین میکنه، همون آبم میخوره و این واقعا مثل مواد مذاب میره تو بدن، خودش سر شده متوجه نمیشه. چرا؟ چون فرکانسش خیلی پایینه، اصلا نمیفهمه داره چی کار میکنه با خودش. ولی کسانی که توی مثلا اهل مراقبه و حالا ذکر گفتن و این مسائل هستن، واقعا آب این شکلی رو نمیتونن بخورن، اصلا نمیخوره، چون میدونه چه بلایی سر جسمش میاره، از داخل داغونش میکنه و هی این تکرار میشه. ببین همین مسائل کوچیک و ساده باعث میشه روح خسته بشه. کلیپ طولانی شد، یه توضیح دیگه هم بدم. ببینین دیدین میگن گناهان کبیره عمر انسان رو کم میکنه. فکر کردین برای چیه؟ به خاطر اینه که مثلا طرف 20 سالشه، از 20 سالگی مثلا تا 25 سالگی مدام هر روز داره گناه کبیره انجام میده، هر روزش داره گناه کبیره انجام میده و غرق این گناهان کبیره و کبیره شده. این روحش انصراف میده، روح میفهمه آقا دیگه به درد نمیخوره، انصراف میده پیش خدا، آقا دیگه من دیگه نمیتونم. برای همین میگن گناه کبیر جسمو چیز عمرو کم میکنه، انصراف میده، میره، میگه برم یه شکل دیگه، الان برم تو عالم برزخ، بعدش ببینیم چجوری بیایم یه تجربه کسب کنیم تو این عالم. نمیشه، با این جسم نتونستم تو این زندگی. انصراف میده، میره. خیلی خیلی از اتفاقا این شکلیه. منظورم خودکشی نیست، خودکشی چیزیه که خود شخص زندگی رو روی خودش حروم میکنه وقتی روحش خسته بشه. نذارین روحتون خسته بشه، این انرژی بد رو دور کنید. این مسائلی که به این دنیا، من نمیگم همش، ولی بعضی از مسائلی که اینقدر زیاد به این دنیا ربط دارن و از ذهن و وجودتون خارج کنید. نذارین روحتون خسته بشه. این روح خسته، ببین حتی بره تو خیابون، یه حیوانی هم تو خیابون باشه نزدیکش نمیشه، چون حیوانات حاله بدن انسان رو میبینن و انرژیشو متوجه میشن. حتی یه حیوان نمیتونه با اون شخص ارتباط بگیره، فرار میکنه ازش، چون اون بدی رو میبینه دیگه، اون قرینش رو میبینه، اون حاله سیاهش رو میبینه، در میره حیوان. تا حالا حساب کن بین یه مثلا چند نفر باشی بخوای زندگی کنی، اوی چه کاریه؟ 2 روز اومدیم توی دنیا زندگی کنیم، درست زندگی کنیم دیگه. یه سری چیزها رو باید رها کنی، نباید اینقدر به گذشتت فکر کنی، نباید اینقدر قصه ی آینده رو بخوری. بابا یه آینده که هنوز نیومده، معلوم چه اتفاقی بیفته. تو هنوز نگرانی اینی که مثلا 10 سال دیگه دلار میخواد بشه چقدر و من چه کار کنم، نمیتونم خونه بخرم، نمیتونم فلان. اینا هرسه.
اینو دور کن. آینده نگر باش، ولی نه به این شکلی که دیگه زمان حالتو ول کردی همش نگران اون موقعی. زندگی کن، یکم لذت ببر از زندگی. لذتای زندگی همینه که آقا برای من این شکلیه. صبح که خواب بیدار شدم، خدای شکرت یه روز زیبا و قشنگی رو به من فرصت دادی که دوباره تجربه کنم. این برای من یک لذت زندگیه. لذت زندگی اینه بری بشینی کنار دریا، آب رو نگاه بکنی، اون صدای آب که بهت بخوره اصلا وجودت سرحال میشه، شاداب میشه. این لذته. این که صبح زود بعد این که حالا نماز صبح تو خوندی اینا، بیای تازه میخواد آسمون روشن بشه، زیر آسمون دستاتو ببری بالا، با خدای خود صحبت کنی. این لذتای زندگیه. همینا انرژی بهت میده، همینا مسیر رو برات باز میکنه. نذارین اینقدر روحاتون خسته بشه. خواهش میکنم روی بعضی از اخلاقای بدتون کار کنید. اینقدر دل نشکنید، اینقدر دیگران رو اذیت نکنید، اینقدر زن و بچه هاتون رو تو خونه اذیت نکنید، یا اینقدر پدر مادراتون رو اذیت نکنید. یه جوری زندگی بکن همسایت ازت راضی باشه. نه همه سر صدات تو خونه همسایه است، نه اینکه هم اذیت میکنین همدیگه رو. به والله خوب نیست و ضربشو فقط خودتون میخورید و این دنیا 2 روز بیشتر نیست و هیچ ارزشی هم نداره. این دنیا ارزشش اونجاشه، این دنیا که تو آخرت خودتو خوب بسازی، فرکانستو خوب بیاری بالا. یعنی چی؟ خودتو بشناسی، به آگاهی برسی. من نمیگم برو بشین توی بیابون زن و بچه رو همه رو ولکو برو بشین تو کوه و جنگل عبادت کن. نه، بین مردم باش. عبادت بالاتر از این که بچت ازت راضی باشه، پدرت ازت راضی باشه، مادرت ازت راضی باشه. عبادت از این بالاتر میخوای؟ وقتی میخندن ازت راضیان، وقتی پشت سرت برات دعا میکنن، خب این خودش عبادته. این یعنی که آقا تو داری مسیر درست میری، ادامه بده، این مسیر رو ادامه بده. خدا هدیه های بیشتری به تو میده. نه اینکه این جسمت برون ریزیش هم بد باشه. ما یک مدل برون ریزی داریم، طرف کابوس میبینه، اینقدر انرژی های منفی زیاد شده، خب توی این دنیا هم هیچ کاری نمیکنه که این انرژی منفی بره بیرون. نه تو آفتاب میشینه، نه یه موزیک خوب گوش میده، نه یه فیلم خوب میبینه که از ته دلش بخنده، خب نه یه ورزشی میکنه، مثلا یه ورزش، یه چیزی که خوب بدنش عرق کنه، تنظیم نمیکنه انرژی بدنشو. نه با مثلا یه 2 تا دوست خوب میچرخه، نه یه کتاب خوب میخونه، هیچ کاری نمیکنه. خب این انرژی قد انباشه شده، طرف کابوس میبینه، تو کابوس میبینه دارن تپ تپ میزننش. این خودش تخلیه انرژیه. تازه بریم ببینه اساتید خیلی بزرگ دنیا هم اینو تایید کردن. این خودش تخلیه انرژیه. همین کابوسی که داری میبینی، از بس ندادی بیرون این انرژی بدو، میدونین کابوس میبینی. از بس انرژی تو ندادی بیرون. آدم آرومی هستی ها، خیلی آرومی، ساکتی، کار به کار کسی نداری. یکم با یه نفر میاد با جربس میکنه، هم دو در با جربس میکنه، یهو قاطی میکنی سرش، دیگه هیچ کس نمیتونه بگیرتت، از کنترل خارج میشی. این چیه؟ این تخلیه است، این برون ریزی انرژی منفیه. تو نرفتی بشینی تو آفتاب، نرفتی چی میدونم با دوستت یکم فوتبال بازی کنی، چی میدونم یک بالاخره یه ورزشی کنی، یه کاری انجام بدی که این عرق بکنی، انرژی بدنت تنظیم بشه، تخلیه بشی. هیچ کدوم از این کارهای انجام ندادی. زندگی هم داره بهت فشار میاره، خودت هم اون فشاره رو 100 برابر کردی با افکارت، با خشم تخلیه میشی. متوجهین؟ بعضی ها رو دیدی طرف میشینه 1 ساعت گریه میکنه، اصلا گریه نمیکنه، اهل گریه کردن نیست، مثلا سالی 1 بار گریه میکنه، ولی وقتی گریه میکنه 1 ساعت گریه میکنه. نمیدونم دیدین یا نه. خب این تخلیه است دیگه، برون ریزیه. بعدش سبک میشه، بعدش سرحال میشه.
مثلا انگار تو هوا داره راه میره. چرا؟ چون انرژی منفی رو داد بیرون. پس نذارید انرژی منفیتون به طور منفی از جسمتون خارج بشه. یعنی دیگه اینقدر فشار بهش میاد مجبوره فقط میخواد بزنتش بیرون از یه جایی، حالا یا خوابه یا دعواه یا خشمه یا شکندن شیشه های، به یه شکلی میخوای اینو بریزی بیرون. من منظورم عادت‌ها و رفتارهای بد شخص نیست ها. خب دیگه اونم جز عادتشه دیگه. طرف یه آدمی تا باشه حرف میزنی داد میزنه. خب وقتی انرژی منفیش خیلی زیاد بشه با داد میدتش بیرون. خودش هم نمیدونه، خودش اصلا هیچ اطلاعی نداره. این اکوسیستم انرژی بدنه، خودش هیچ اطلاعی نداره. ببینین همین مراقبه چاکرا انجام دادن باعث میشه همین تخلیه ها انجام بشه. دریافت نور، تخلیه تاریکی، همین مراقبه چاکراها. این ساده ترین مبحث متافیزیک و مهمترین مبحث متافیزیکه. همین این کار برای شما انجام میده. شما 2-3 ماه که انجام بدی متوجه میشی چقدر سبک شدی. البته اگر راه صحیحش. انشالله که موفق باشین، انشالله که هیچ وقت روحتون خسته نباشه. دوستان شما داری زندگی میکنی و زندگی هم خیلی سخته. بله منم میدونم شرایط خیلی بده، منم میدونم گاهن اصلا یک آدمای ناجوری تو زندگی به تورت میخوره، منم اینو میدونم. خب ولی در روز 1 ساعت برای خودت وقت بذار. 1 ساعت، نه بیشتر نه کمتر. اینو به بچه هات هم یاد بده. یاد بده به بچت توی آفتاب بشینه، قدم بزنه، ورزش بکنه، تخلیه کنه انرژیشو. یاد بده به بچت مسائل منفی رو ازشون دور باشه. همون چیزایی که ما میگیم گناه یا انرژی های منفی، از اینا دور باشه. یاد بده به بچت. نذار مثل نسل ما بشن. یه سری چیزا رو بهش یاد بدیم. بذارین یه انسان موفقی بشه. بچت طوری نشه به خاطر مثلا یه اتفاق خیلی کوچیکی اینقدر غصه بخوره، اینقدر توی گذشته زندگی بکنه، به خودش بیاد ببینه 40 سالشه. کل 40 سالش رو تو گذشته یه خاطره تو 20 سالگیش داره زندگی میکنه. اینجوری نباشه. توی انتخاب وقتی یاد بگیره این چیزا رو یادش بدین، توی انتخاباتش هم انتخابایی که توی زندگیش میخواه انجام بده همیشه موفقه. حالا ما تو دوره ما به این شکل نبود دیگه، کسی نبود یادمون بده این چیزا رو. حالا که ما میدونیم حداقل برای بچه‌هامون انجام بدیم. حداقل به مادر پیرت بگو، به پدر پیرت بگو، ببرش توی بیابونی. من اینو بارها گفتم، ببر بیرون شهر، بذاریم بهش بگو داد بزن، این غمبادو بده بیرون. حالا پدر یا مادر یا همسر فرقی نمیکنه، بهش بگو داد بزن، تو هم باش هی داد بزن. ببین چقدر سبک میشه، ببین چقدر سر حال میشه. بعد از اون بهش بگو آقا روزی 2 دقیقه بیا بشین تو آفتاب، روزی 2 دقیقه بشین آفتاب بخور. یهو میبینی دیگه کابوس نمیبینه، یهو میبینی پادرداش خوب شد، نمیدونم مشکل معده‌اش خوب شد. چرا؟ چون بدن انرژیش تنظیم میشه، روح از حالت خستگی در میاد. ولی ما متاسفانه وقتی سنمون میره بالا اینقدر تنبل میشیم که دیگه نگو، هیچ کاری هم نمی کنیم. با اون خورد و خوراک عجیب غریب این روزا که همه شیمیایی دیگه بدتر. یعنی حاضر نیستیم یا 200 متر پیاده راه بریم به این جسم یکم برسیم، به این روح یکم برسیم. ببین هم خیلی حرفان طولانی شد، تکراری شد، ولی همین مسائل کوچیکه، به والله همین مسائلی که الان گفتم. شما انرژی تو میتونی از آب، باد، خورشید بگیری. انرژی تو میتونی از ورزش بگیری، از یک کتاب، از یک تابلو نقاشی، از یک موزیک خوشگل، یک موزیک قشنگ، از یه ساز. الان شما نگاه روانشناسای بزرگ دنیا وقتی طرف میاد دیگه واقعا افسردن بهش میگه برو یه ساز یاد بگیر، برو گیتار زن شو، نمیدونم هر سازی، برو یه سازی رو یاد بگیر بزنی، این انرژی تو تنظیم کنی. اون چیزی رو که نمیتونی رو زبون بیاری با سازت صداشو در بیاری. منظور کلی راهشو پیدا کن،
انرژی تو تنظیم کن، مطمئن باش خیلی از بیماریات خوب میشه. حاشیه های ذهن تو بکش بیرون، بنداز دور. افرادی که انرژی خارن تو زندگیت بهشون اهمیت نده و ازشون دور شو. با انرژی خارا سر کله نزن، هم خودت ناراحت میشی هم اون. اشکال نداره ولی مقطعیه، بکش کنار. خودتو با کسی درگیر نکن، وجودتو درگیر نکن. نهایت یه بار 2 بار میگی، شنید نشنید بذارش کنار. هر چیزی، هر فیلمی، هر اخباری، هر داستانی اینقدر خودتو روش زوم نکن، اینقدر قاطیش نشو 6 ماه 7 ماه 1 سال درگیرش باشی. خاطرات گذشته هم ببوس و بذار کنار. تمام. بگو من الان یک انسانی هم که انگار الان متولد شدم. بسم الله. خدایا با امید تو من میخوام خودم و زندگیمو بسازم. و شروع کن تحقیق تحقیق تحقیق. قضاوت ها رو بذار کنار. به خدا اینقدر انرژی منفی داره قضاوت کردن دیگران که حد و اندازه نداره. ای کاش مردم میتونستن ببینن همین قضاوت کردن های دیگران چه کوهی از تاریکی رو سمتشون میاره و موندگاره، چون قلبی رو میشکنه. انشالله موفق باشین. خدا پشت و پناهتون باشه. نذارین روحاتون خسته باشه. قوی باشید. خودتون رو بسازید. منتظر کسی هم نمونین. عزت نفس بره بالا. نه قسم بده کسی رو، نه انتظار از کسی داشته باش. خودت تلاش کن. دست بذار رو زانوت، بلند بشو، زندگیتو بساز. حداقل اول از وجودت شروع کن، زندگیت هم ساخته میشه. خدا پشت و پناهتون باشه. یا علی. پیروز باشید.